آقای موبد، گاهن شنیده میشه که بعضی از بهدینان و یا موبدیاران ما خلاف مصوبه های انجمن موبدان تهران عمل میکنن. آیا واقعا این اتفاق میفته و نظر شما در مورد چیه؟ متاسفانه گاهی میشنویم ما هم و امیدواریم که این مسئله به طور کلی از بین بره. اون چه هست باید قبول کنیم که همه موبدیاران و موبدان و همه ماها دارای به هر حال یک تفسیرهای به خصوصی ممکنه در رابطه با یک مسئله دینی یا مذهبی باشیم، این حق است. ولی باید بدانیم که هر جامعه‌ای وقتی پویاست و وقتی پابرجاست و میتونه بگه که جامعه متمدن و با فرهنگی است که به مدیریت مینوی خودش احترام میگذاره و برای همین ما بهش میگیم خویشکاری. این موضوع خویشکاری موضوع بسیار جالبی است که باز در اوستا اومده که مثل همین دعنا، مثل همین واژه هایی که الان به عرض رسید بسیار برای من جالب بود. ما میخوانیم در اوستا که اهورامزدا و همه مینویان و همه آفریده هایی که اهورامزدا آفریده دارای خویشکاری است. میدونید که اهورامزدا، اهورا یعنی هستی بخش، مز یعنی بزرگ، دا یعنی دانا. اهورامزدا یعنی ابردانای هستی بخش. ما هستی بخش رو ابردانا میداریم و باور داریم که اهورامزدا بر اساس دانایی و حکمت جهان رو آفریده و جهان رو مدیریت میکنه. بر اساس باور زرتشتی اشوزرتشت فرمود که وقتی درک کرد و یافت و کشف کرد این حقیقت رو که وقتی خداوند جهان را آفریده بر اساس یک قانونی آفریده بسیار دقیق و بسیار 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 دقیقت کارایی که اون رو اشا نامید که امروزه جالبه که تازه دنیا شاید 200-300 ساله که بعد از دکارت این مسئله رو فهمیدن و متوجه شد که قانونی جهان هنجار دارد، جهان ناهنجار نیست و بنابراین و در اون هم یک جور قانون حاکمه. برای همین هم باید یک خدا باشه، برعکس قوانین دیوی هستی که باور داشتن که به چند خدایی یا باور داشتن به طبیعت خدایی، به هر بخشی از طبیعت رو به خدایی نسبت میدادن. ایشون درک کرد که نه، چون قانون اشا یکی است باید خدا هم فقط یکی باشه. بعد متوجه شد اشوزرتشت و در کتاب گاته ها که میبینیم و میخوانیم میفهمیم که اشوزرتشت اینو به ما آموزش میدهد و بعد در اوستا در بخش‌های مختلف اوستا به این اشاره میکنند که خداوند از زمانی که بر اساس دانایی و حکمت جهان را آفرید از اون پس خویشکاری دارد، وظیفه دارد، تکلیف دارد. منتها تکلیفی که خودش برای خودش ایجاد کرده است بر اساس دانا که از این پس آفرینش جهان و فرشگرد کردن جهان یعنی تکامل بخشیدن به جهان رو بر اساس قانون اشا انجام بده. ما هم باید خویشکار باشیم. خویشکار باشیم یعنی چه؟ یعنی به مدیریت جامعه احترام بذاریم و خویشکاری داریم. اگر قبول کردیم زرتشتی هستیم بر پایه دین زرتشتی زندگی کنیم، جز راست نگوییم، جز نیکی نپوییم، جز کارهایی که شایسته یک زرتشتی زیستن هست انجام ندهیم. و موبدان هم همینطور، موبدیاران هم همینطور. همه وظیفه داریم در بخش مینوی تابع یک مدیریتی باشه. البته همه ما هم صاحب خردمندیش هستیم و بنابراین حق داریم که بهدین هستیم، موبد هستیم، موبدیار هستیم، دیدگاه خودمون یا پیشنهاد خودمون یا حتی اعتراض خودمون رو نسبت به در حقیقت چیزی که انجمن موبدان تصویب کرده اون رو اعلام کنیم، ولی بر پایه مدنیت، بر پایه قانون
احترام به فرهنگ و اون چه شایسته یک انسان متمدن و با فرهنگ اقدام کنیم. نه اینکه سر خود فرض کنید ما گفته ایم آفرینامه یعنی این، بیست بخاطریم یعنی این، یا مثلا فرض کنید گاه هاون اوله بر اساس دانش خرد با استدلال اومدیم ثابت کردیم بدون اینکه کسی بیاد منطق ما رو هم گوش بده فلان کنه بخواد خودش یه جایی یه جور دیگه مطرح کنه و بهدین رو گیج کنه. اون چه مسلمه نخستین پایه سنت و در حقیقت آداب و رسومی که یک زرتشتی باید اطاعت کنه دین ما، کتاب گاتاهای ما و بخش است که در حقیقت در طول تاریخ به عنوان اصول و فروع دین زرتشتی شناخته شده و خویشکاری داره هر زرتشتی، چه بهدین معمولی چه بهدینی که موبد شده یا موبدیار شده، این تمام این اصول رو لااقل رعایت بکنه. لااقل اگر هم رعایت نکرد احساس شرم بکنه، احساس ناراحتی بکنه و به مدیریت جامعه احترام بذاره. مدیریت بخش مینوی با انجمن موبدان هست، ما وظیفه داریم، تکلیف داریم، خویشکاری داریم، ولی امیدواریم که همه هم این امر درست و منطقی رو گوش بدن و از هر کدام از بهدین ها چه موبد چه موبدیار و چه در حقیقت بهدینان عام این مسئله رو بهش توجه بکنن. در دین ما از کار انجمنی همینی که فرمودید، حتی رئیس انجمن موبدان حق ندارد خودش سر خود فتوا بده. دیدگاهی دارد، انجمن مطرح میشه، تصویب میشه. اگر هم دیدیم دیدگاهی است که کاملا نمیتونیم بررسی کنیم، از افراد دیگه‌ای کمک میخوایم. میدونید که ما اتفاقا بد نیست من این مطلب رو خدمتتون عرض کنم، ما در حقیقت 3 جور در انجمن موبدان وچر میدهیم. البته وچر به مفهوم اون فتوایی که خب برداشت میشه نیست، ولی خب یه نوع فتواست. یک نوع وچر ما، وچر انجمن موبدان، در حقیقت پاسخهایی است که به دادگاه ها میدهیم یا در مشکلاتی که از نظر قانونی و حقوقی برای جامعه زرتشتیان پیش میاد و مسلماً ما که در کشور محترم جمهوری اسلامی ایران زندگی میکنیم بر اساس در حقیقت اصل صریح قانون اساسی کشور ما و دادگاه هم رعایت میکنن، ما بر اساس احوال شخصی باید زندگی کنیم. خب پرسش میشود مثلا سن فرض کنید که بلوغ که از صغیر در میاد بچه چند سال است، کودک چند سال است. خب ما هم دیگه نمیریم از کسی بپرسیم، از خورشیدان نمیپرسیم، میریم از دینمون میپرسیم در دین ما چی بوده. وقتی که فهمیدیم فلان سن بوده اعلام میکنیم. یا آیا در دین ما میشه یه زن گرفت یا میشه 2 تا زن هم گرفت. خب ما نمیشه خودمون سر خود فتوا بدیم بر اساس دینمون فهمید. این میشود یک پاسخ حقوقی. پاسخ حقوقی بعد از چند سال یه بار هم در احوال شخصی ما میاد و اون هم بر اساس دین و فرهنگ اون هست. البته بسته به زمان و مکان هم ممکنه یک خیلی جزئی تغییرات جزئی هم بهش بدیم. اون هم بر اساس انجمنی نه بر اساس فردی. دومین فتوایی که انجمن موبدان میدهد فتواهایی است در ارتباط با دین و مذهب که البته 99% همه مردم میدونن. مثلا فرض کنید که زرتشتی بایستی که گاه هاون اول، اینا رو بهش میگیم توصیه به معروف و منکر. همیهان هم میگن ما امر به معروف و امر به منکر نداریم، ما توصیه میکنیم که اگر شما زرتشتی هستید این کارو نباید بکنید. پرسش میشه از ما که این چجوریست؟ ما پاسخ میدیم که اینجوریست. اگر زرتشتی هستی مثلا خواستی گامبا رو تغییر بدی چجوری باید تغییر بدی؟ یا اگر که فرض کنید که گامبا رو میخوای با هم قاطی کنی چیکار کنی؟ یا فرض کنید که بیل سه‌شنبه میشه گرفت، بیل سه‌شنبه یا نمیدونم اینجور چیزا از ما پرسش میشه. اینها رو ما به طور بسیار دقیق و کارشناسی در حقیقت پاسخ میدیم. میگیم آقا سه‌شنبه ما نداریم جلو. زرتشتی هستی سه‌شنبه نداریم. سفره انداختن هم بسیار کار قشنگی است. سفره قرمز رو میندازی، ببرو هم میندازی، بنداز. همه 30 روز ما هم اسم دارن. هر روزی دوست داشتیم. روز تولد بچت، روز
چه می‌دونم یک برنامه‌ای داری که دوست داری اون روز باشه، همون روز سفره بنداز، به اسم همون روز، سفره دین روز، سفره اردیبهشت روز، چه اشکال داره؟ ولی سفره سه شنبه و نمیدونم شاه پری و اینا مال ما نیست عزیزم. حالا اینو توصیه میکنم ولی نمیتونیم امر بکنیم. ما در دین ما به هیچ کس امر و نهی نمیکنیم، همه خیشکاری دارن. عرض کردم چون بر اساس دانایی این دین رو انتخاب کردن، پس خیشکاری دارن که این کار رو انجام بدن. بنده و جناب عالی الان یک کاری رو بر اساس دانایی قبول کردیم، بیایم با هم در حقیقت جناب عالی از من پرسش به من جواب بده. پس خیشکاری داریم که بر پایه دین و مذهبمون جواب بدیم و عقاید و مسائل خودمون رو با هم قاطی نکنیم. حق داریم زن بگیریم یا نگیریم، ولی وقتی گرفتیم خیشکاری داریم که بفهمیم که وظایف شوهری رو باید انجام. خیشکاری داریم که کاری رو قبول کنیم یا نکنیم. اینه که آزادی داریم که قبول کنیم یا نکنیم. آزادی در انتخاب داریم، ولی وقتی انتخاب کردیم دیگه خیشکاری داریم و این مسئله خیشکاری رو امیدواریم که همه رعایت کنن. اون میشه پس توصیه به معروف و توصیه به منکر. بایست و نابایست و شایست و نابایست های دینیه. اون اولی حقوقی بود. بخش سوم یک سری مطالب های قراردادی است. مثلا که این قرارداد شده که فرض کنید که میخواد مثلا روز حیوانات، روز حمایت از حیوانات معلوم میشه، روز مثلا حمایت از پرندگان معلوم میشه، روز عشق در دین ما معلوم بشه. خب اینا قبلا نداشتیم دیگه. داشتیم مهر داشتیم، مثلا دیگه عشق و اینا به اون معنا نداشتیم. چرا؟ برای که ایرانی ها تشخیص میدن، از ارگان های مختلف پرسش میشه، به خصوص حتی از جاهای هم زرتشتی نیستن، از خارج از زرتشتی هم پرسش میشه که آقا ما روز والنتاین نمیخوایم بگیریم، آیا ما ایرانی ها روز عشق نداریم که بخوایم روز والنتاین بگیریم؟ شما ما جواب بدید. خب اونها میفهمن که تنها ارگانی که میتونه جواب بده انجمن موبدان هست که به هر حال بر پایه دین زرتشتی جواب میده. دین زرتشتی هم خب دین نیاکانشون بوده، دلشون میخواد که بر پایه یک ایرانی هستن، بر پایه فرهنگ خودشون جشن عشق رو بگیرن، روز عشق رو بگیرن، به هم هدیه بدن، هر کاری میخوان بکنن که بقیه میکنن اونها هم بکنن. خب ما هم میاییم با خردمندی میشینیم فکر میکنیم، گاهی هم این کارها شاید 2 سال 6 ماه 1 سال طول بکشه، بعد به طور انجمنی تصویب میکنیم. وقتی تصویب کردیم اعلام میکنیم، به افکار عمومی میگذاریم. اینو به افکار عمومی میذاریم، بقیه‌اش اون 2 مورد نمیشه به افکار عمومی میذاریم، چون اون چیزیست که دین و فرهنگ ما میگه. ولی این چون تقریبا عقیده شخصیمون هست، مسائل های دیگه مون هست، تفسیری هست، قراردادی هست، قرارداد میکنیم که این روز باشه روز عشق ایرانی ها. خب البته بر پایه دانش و خرد و دینمون ها، اونم خارج نیست، ولی خب به هر حال یک کمی سلیقه هم توش هست. اینه که بهدینان رو دعوت میکنیم به هماندیشی و وقتی که پاسخهای اونها رو جمع کردیم باشون میشینیم و اگر دیدیم منطق اونها قوی تره، اگه منطق ما قوی تر بود اونها میپذیرن، اگه منطق اونها قوی تر بود ما میپذیریم و اون رو از اون پس نهادینه میکنیم که در تقویم ها بیاد. ولی بخشی از روزها که خب همیشه از قدیم بوده دیگه نمیتونیم تغییر بدیم. روز زن معلومه، دقیقاً معلومه، روز تولد اشوزرتوش، درگذشت اشوزرتوش، جشن‌های ماهیانه، جشن مهرگان، جشن سده، اینا چیزایی نیست که هیچ کی بتونه یک حتی ساعتشو اونور اونور کنه، یه روزشو اونور اونور کنه و ما هم نخواهیم کرد. این است که این مطلب خیلی مهمه. امیدواریم که همه بهدینان به خویشکاری خودشون عمل بکنن و بدانن که اگر ما الان همه ما که اینجا نشستیم و در هر پست و مقامی هستیم و هر جا کار میکنیم، وقتی هم میهنان ما حالا هر دین و مذهبی داشته باشیم میفهمن ما زرتشتی هستیم، یک دید دیگه‌ای به ما نگاه میکنن. اولا به ما احترام میذارن چون پاسدار فرهنگ گذشتگانشون بودیم، این خیلی مهمه. دوم احساس قرابت و نزدیکی با ما میکنن، حس میکنن ما از خودشون هستیم. سوم این که ما رو به عنوان انسانهای پاکنهاد، انسانهای راستگو، درست کردار، انسانهای با وجدان و با اخلاق میشناسن. غیر از این امیدواریم ما هم بتوانیم. این چرا به وجود اومده؟ برای نیاکانمون بوده که قرنها این کار رو کردن. اون خاطره در حقیقت باقی مانده در
نیاکانشون که اونها منتقل شده به بچه هاشون که این بچه ها همسن و سال خودمون هستند و هم میهنان ما امروز هستند، احساسشون اینه که ما هم مثل اون نیاکانمون پاک هستیم، درست هستیم، در حقیقت راستی و درستی زندگی میکنیم. امیدواریم ما هم همینطور باشیم، چون میتوانیم باشیم که برای آیندگان هم همین فرهنگ رو بتونن حفظ بکنن و آیندگان این هم میهنان ما هم نسبت به بچه های ما همچین احساسی داشته باشن و این احساس پاک باعث ارتباط نزدیکتر ما به هم دیگه و در نهایت پیشرفت ایران و پیشرفت ایرانی بشه. بیاری اولم